سلام، من نیلوفر مدخلچی هستم. امروز میخوام یه متد بهت آموزش بدم که خیلی تو مزونها ازش استفاده میکنن به چند دلیل. یک، قیمتش خیلی مناسبه. دو، سرعت دوختتون خیلی زیاده و خیلی هم مد شده. برای انجام کار تلفیقی نقاشی و جواهردوزی اول ما نقاشی رو انجام میدیم. معمولا ساقه ها کشیده میشه و گل ها به صورت برجسته انجام میشه و به صورت جواهردوزی در واقع انجام میشه. اما بعضی جاها میان خود گل رو میکشن و روش جواهردوزی انجام میدن. ولی متدی که الان ما داریم کار میکنیم فقط ساقه ها رو میکشیم، اما میتونین جای در واقع گل هاتون هم مشخص کنین، اصلا مهم نیست. مثلا ما توی این قسمت توی این ناحیه گل داریم و یه دونم تقریبا توی این ناحیه سایز کوچیک‌تر یا مثلا توی این ناحیه سایز کوچیک داریم. خب پس اصلا نیازی نیستش که حتما گلتون رو بکشین، اما هنگام طراحی میتونین جاش رو خالی بذارین. طرح اولیه ما همین طرح هستش، براتون قرار میدیم حتما استفاده کنین. و اما نحوه انتقال طرحمون، ببینین اگر پارچتون رنگ روشن باشه همین طرحتون رو میذارین زیرش و راحت میکشین. اما یه جایی داریم مثل طرح ما که حتی با یعنی در واقع پارچه ما که حتی با میز نور هم ما این رو نمیتونیم طرح رو بندازیم زیرش و استفاده کنیم. تو این مرحله ما میایم از شابلون استفاده میکنیم. یعنی چی؟ یعنی طرحمون رو دورش رو میبریم، هر وقت طرح رو اینجوری ببرین و جدا کنین میشه شابلون. و اما برای رنگ کردنش به چه چیزهایی احتیاج داریم؟ ما نیاز داریم به رنگ پارچه. اگر رنگ پارچه استفاده نکنین کارتون قابل شستشو نیست، اینو حتما یادتون باشه. نیاز به یه پالت داریم که بتونیم رنگ داخلش درست کنیم. نیاز به قلم داریم توی 3 سایز. بهتره سایز هاتون با همدیگه تفاوت داشته باشه برای قسمت های خیلی ظریفش. شماره 8 دارم استفاده میکنم، شماره 4 و شماره 0. بریم برای ادامه کار. برای بیس کارم ابتدا وقتی که رنگ تیره دارم باید، حتی شما میخوای قرمز کار کنی، سبز کار کنی، بیس کار زیر کارتون باید سفید انجام بدی. خب میام چی کار میکنم؟ این البته یکی از تکنیکاش هستش. باید یه مقدار آبشو بیشتر کنم چون در واقع مخمل هست و آب رو به خودش میگیره. اما شما مثلا اگه تافته داشته باشین بیشتر باید به سمت تکنیک خشک برین، یعنی مقدار آبتون خیلی کمتر باشه. خب من میام به این صورت. همونطور که میدونین رنگ های پارچه پایشون آبه، پایشون مثل رنگ روغن تینر نیستش. خب میام از این سفیدم استفاده میکنم. اول با قلممو بزرگم به این صورت میام اون ناحیه‌ای که میخوام رو به این حالت پر میکنم. اگه فکر کردین توی مرحله اول مخصوصا روی مخمل میتونین پوشش دهی خوبی داشته باشین، اصلا اینطور نیستش. یه مقدار طول میکشه تا پوشش دهی بالا بره. خب من الان توی این مرحله برای لبه های تیزم نیاز به اون قلم هم دارم که یه مقدار نوک ظریف تری داره. ببینید برای قسمت های ظریفش میام چی کار میکنم؟ از قلم ظریف میتونم به این حالت دورگیری کنم. دیدین قلمتون تکون نمیخوره رو کار و رد قلمتون خیلی زیاده، اون مقدار آبش کمه. فقط ببینین آب رو انقدر زیاد نکنین که پس بده روی کارتون. سبزم رو یه مقدار با سفید قاطی میکنم. فقط من این سبز رو دوست ندارم. این سبز خیلی در واقع سبز خیلی نپخته ایه. یه مقدار هر وقت خواستین رنگتون پخته باشه همیشه یه مقدار کم مشکی به کارتون اضافه کنید. ببینید من تا دیدم مشکی زیاده چیکار کردم؟ قلممو شستم. یه مقدار کم مشکی خیلی سریع غالب میشه. الان باید چی اضافه کنیم؟ سبز باید اضافه کنیم. یه مقدار سبز اضافه میکنم. این رنگ خوبی شد. همیشه با مشکی و سفید میتونید رنگ هاتون رو خوشگل تر کنید. خب من میام چیکار میکنم؟ از این سبز، ببینید الان این سبز با این سبز متفاوت شد چون اینا رو باید دست هم بزنید، ولی من میخواستم چون اینجا شما دید داشته باشین جدا از هم زدم. یه مقدار مشکیشو اضافه میکنم. باز بهتر شد، فقط مشکیش زیاده. از عقب‌تر شروع میکنم. روش رو یه مقدار سبز کار میکنم.
حالا یه جاهایشم میتونین همین الان اوکر اضافه کنین. چجوری؟ برای اوکرم ما نیاز داریم یه مقدار مشکی، خیلی کم مشکی، با یه مقدار زرد و سفید رو با هم دیگه تلفیق کنیم که رنگ اوکر داشته باشیم. ببینیم من از رنگ‌های مختلف برمی‌دارم. حالا اولش شاید براتون سخت باشه، بعدش دیگه دستتون میاد. خب یه مقدار زرد قاطیش میکنم، زرد و مشکی رو قاطی میکنم، میام تو این قسمت ها. میتونین بعضی جاها رو یه مقدار اوکر بزنید. به این صورت ببینین یه جاهایش رو اوکر زدم و بعد میام دیگه رنگ اضافه نمی کنم. سعی میکنم اینها رو با هم دیگه تلفیق کنم. رنگ در واقع قلمم رو میگیرم و میرم برای محو کردن این دوتا رنگ درون هم. کار کردیم میایم از اینجا حرکتی که میخوایم رو اضافه میکنیم. مثلا میخوایم این قسمت یه مقدار تیرگی داشته باشیم. وقتی میبینین میکشین دیگه رنگ نمیگیره، اون مرحله‌ایه که دیگه باید بذارین یه مقدار در واقع رنگتون خشک بشه و بعد مرحله بعد رو بزنین. دیگه تو این مرحله ما از رنگ اون به صورت خشک استفاده میکنیم. میزان آبش دیگه یا خیلی کم باشه یا اصلا نباشه. ببینین من رنگم رو گرفتم اضافه شو و به این حالت اومدم محوش کردم. نقاشیمون تموم شده. حالا میایم گلهامون رو روی کار میذاریم و با یه مقدار چسب حرارتی یا چسب E8000 فیکسش میکنیم. ریز به ریز کارهایی که رو هر کدوم از این گلها انجام شده توی دوره الکا به صورت جامع و کامل براتون توضیح داده شده. گلم رو میذارم و بعد برگهام رو هر جایی که خواستم قرار میدم. قسمت ها رو چسبوندم، میرم اینها رو از زیر خیلی ظریف با چند تا کوک ثابت میکنم. سنگ ها من میدوزم. یه بعدی چسبوندن نگین متری مونه که من اینجا از چسب E6000 دارم استفاده میکنم. از E8000 هم میتونین استفاده کنین. دقیقا روی خطی که میخوایم کار کنیم یه مقدار چسب میزنیم. فقط نکته‌ای که داره ابتدایی ترین نگین رو حتما باید بدوزین و بعد از ابتدایی ترین نگین هر سه تا نگین بینشون دوخته بشه کافیه. خب میخوایم این قسمت رو با هم کار کنیم. توی این ناحیه کار میکنم. به چه صورت؟ از جایی که میخوام در میام با یه دونه کریستال شماره 4 وارد میکنم دقیقاً روی خطی که میخوام. ببینید من خطشو کشیدم. دقیقاً روی خط میخوابونینش به صورت کامل. بعد از اینکه کامل روی خط خوابوندین بعدی رو میاید میکشینش کنار دقیقاً از وسطش. ببینین از وسطش دوباره میایین بیرون به این صورت. باز دوباره همون تعداد متریال وارد میکنیم میذاریم روی کار. هر جایی که بخواد دقیقاً قرار بگیره روی خطمون میایم به این صورت. ببینین میخوابونیمش بعد به این صورت وارد میکنیم که به این حالت در بیاد و باز دوباره از جایی که اولی تموم شده یعنی تو این قسمت وارد میشیم. ببینین یه همچین چیزی در نهایت به ما میده. خب تو این قسمت گندمی رو چجوری کار میکنیم؟ یه گندمی وارد میکنیم، یه دونه منجق از داخل منجقمون دوباره رد نمیشیم، منجق میذاریم کنار و دوباره از داخل کریستالمون به این صورت رد میشیم. ببینین من یه سری از مهره ها که رنگشون به این کار می اومده جدا کردم، کنار گذاشتم و دارم ازشون استفاده میکنم. مثلا این کریستال الان به این کار خیلی میاد. کریستال شماره 6 رنگ هلویی هستش. به این صورت توی این ناحیه رو دانه دوزی میکنم. ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودیم و از آموزش های هنری حمایت میکنید.